سلام به کانال زنگ آشپزی، خوش اومدین. به این با هم طرز تهیه یه فلافل فوق‌العاده خوشمزه و ترد و خوشرنگ رو ببینیم. درست کردن فلافل خیلی راحته. فقط کافیه چند تا نکته رو رعایت کنیم تا بتونین یه فلافل خوشمزه درست کنین و از خوردن این ساندویچ لذیذ لذت ببرین. برای درست کردن فلافل خوشمزه‌مون نیاز داریم به نخود که من از 500 گرم یا نیم کیلو نخود استفاده میکنم. نخود رو حداقل 24 ساعت بذارین داخل آب سردخیس بخوره و چند بارم آبش رو عوض کنید تا نفخش کاملا گرفته شه. دقت کنید که برای درست کردن فلافل حتما باید نخود رو بذارین حداقل 24 ساعت خیس بخوره تا یه فلافل با کیفیت تر و تردتری داشته باشین. ببینید الان نخود من خیس خورده و به راحتی پوستش ازش جدا میشه. خب حالا من نخود خیس خورده رو میزمش داخل آبکش تا آب اضافیش بره و بعد فلافلم آماده میکنم. خب من خودم آبکشش کردم و الان آب اضافیش رفته. برای درست کردن فلافلمون نیاز داریم به 2 تا پیاز متوسط نسبتاً کوچیک، 1 مشت جعفری و گیشنیز که حدوداً 15-20 گرمه و فلافلمون رو خیلی خوشمزه تر و خوشرنگ ترش میکنه. 6 حبه سیر داریم که به هیچ عنوان حذفش نکنین چون فلافل فوق‌العاده خوش عطر و خوشمزه میکنه. من یه سیب زمینی کوچیکم دارم که میتونین حذفش کنین چون فلافل اصیل نیازی به سیب زمینی نداره، اما سیب زمینی فلافلمون رو یکم نرمتر خوشمزه ترش میکنه. پس اگه فلافل و بازاری و ترد و مغزش رو یه مقدار خشک‌تر دوست دارین میتونین سیب زمینی رو کامل حذفش کنین، ولی اگه از سیب زمینی استفاده میکنین حواستون باشه که از یه سیب زمینی خیلی کوچیک استفاده کنین. من خودم هم قراره که فقط نصف این سیب زمینی رو استفاده کنم. درست کردن فلافل خیلی راحته. فقط کافیه که نخود رو با بقیه موادمون یا 2 بار چرخ کنیم و یا بریزیمشون داخل خردکن یا غذاساز. بین هم میتونین همه مواد رو بریزین داخل خردکن و تا زمانی که به بافت 1 دست برسه خردش کنین که البته نیازه که هی مواد رو همش بزنین و زیر و روش کنین تا کاملا 1 دست شه. ولی حواستون هم باشه که خیلی پور و لهش نکنین چون اگه خیلی لهش کنین فلافلتون ترد نمیشه. من میخوام به جای خردکن از چرخ گوشت استفاده کنم و موادم رو 2 بار چرخ کنم چون هم خردکنم کوچیکه و کارم رو سخت میکنه و همین که چرخ گوشت مواد رو خیلی له و پوره نمیکنه و باعث میشه که فلافلمون تردتر شه. خب من همه موادم رو با نخود 2 بار چرخ میکنم. اگه چرخ گوشت قوی ندارین برای اینکه آب پیاز داخل چرخ گوشتتون جمع نشه مثل من اول همه مواد رو به جز پیاز 1 بار چرخش کنین و بعد پیاز رو رنده کنین و به مخلوط مواد چرخ شده اضافه کنین و بعد مخلوط موادتون رو برای بار دوم از چرخ گوشت رد کنین. خب پس بریم که موادمون رو چرخ کنیم. من نصف سیب زمینی هم کنار میذارم و استفاده نمی کنم چون همونطور که قبلا گفتم سیب زمینی زیاد باعث میشه که مغز فلافلتون یکم نرم‌تر شه. پس دوباره میگم اگر که فلافل ترد و بازاری با مغز یه مقدار خشک دوست دارین کلا سیب زمینی رو حذفش کنین و به هیچ عنوان از سیب زمینی استفاده نکنین. اوایل چرخ کردنم اول یکم نخود بریزیم و بعد کمی سبزی و دوباره نخود و بعد سیر و دوباره نخود و همینطور ادامه بدین. خب من همه موادم رو به جز پیاز 1 دور چرخ کردم. حالا پیازم هم رنده میکنم و به موادم اضافه میکنم. پیاز رنده شده رو با موادم خوب مخلوطش میکنم و بعد مخلوط موادم رو برای بار دوم از چرخ گوشت رد میکنم تا نخودا خیلی درشت نمونن داخل مایه فلافلم. خب ببینید الان مواد فلافلمون آماده است و اگه دقت کنیم با اینکه خیلی له و پوره نشده و دونه های درشت نخودم هست داخلش اما کاملا منسجم و شکل پذیره. دونه های درشت نخود باعث میشن که فلافلتون تردتر و خوشمزه تر شه. پس هیچ وقت خیلی لهش نکنیم مایه فلافلتونو. خب حالا به موادم ادویه و نمک هم اضافه میکنم. برای ادویه من از 3-4 قاشق چایخوری تخم گشنیز پودر شده و آسیاب شده استفاده میکنم. از 2 قاشق چایخوری پودر زیره، 2 قاشق چایخوری پاپریکا،
1 قاشق چایخوری زردچوبه و از 1-2 قاشق چایخوری هم فلفل سیاه استفاده میکنم. پیشنهاد میکنم که تخم گشنیز و زیره رو به هیچ عنوان حذفش نکنید، چون باعث میشن که فلافلتون خیلی خوشمزه و خوش‌عطر شه. و اگه فلافل تند میپسندین میتونین از یه مقدار فلفل قرمز هم استفاده کنید. خب من نمکم هم اضافه میکنم و موادم رو خوب با هم مخلوط میکنم. خب من موادم رو خوب با هم مخلوط کردم و ببینید چقدر خوش رنگه. بافتش هم نه خیلی نرم و شله و نه خیلی خشک و پودریه که وابره. اگه موادتون خیلی شل بود میتونین بهش یه مقدار پودر سوخاری اضافه کنین تا منسجم تر شه. حالا میذارم حدود 1 ربع داخل یخچال بمونه تا طعم مواد به خورده هم برن و یکم منسجم تر شه و بعد سرخش میکنم. خب بعد حدوداً 1 ربع مایه فلافلمون آماده سرخ کردنه. برای فرم دادن فلافلم من میخوام از این قالبای فلافل استفاده کنم. اگر که قالب ندارین میتونین تو دستتون هم بهش فرم بدین. قالبو یکم چربی یا خیس کنین تا مواد بهش نچسبه و بعد اهرم دستگاهو بکشین پایین و نگهش دارین و داخلش از مواد بذارین و روشو به کمک یه قاشق گنبدی شکل کنین. و بعد اهرم رو بیاریم بالا و بندازینش داخل روغن. فقط حواستون باشه که بهتره خیلی گردش نکنید و از مواد زیادی استفاده نکنید تا فلافلتون حسابی مغز پخت و ترد شه و فلافل رو حین سرخ کردن داخل روغن پرتش نکنید تا باعث پرتاب روغن و سوختگی دستتون نشه. میتونین به این شکل داخل قاشق هم بذارین و با قاشق بذارینش داخل روغن و سرخش کنید. اگر که دوست داشتین میتونین فلافل رو به شکل قرصی هم درستش کنید. ببینید من روغن رو ریختم داخل یه ظرف کوچیک و با حرارت متوسط داغ شده. از حرارت کم استفاده نمی کنم چون باعث میشه که فلافل کلی روغن جذب کنه. از حرارت زیادم استفاده نمی کنم که نخود بپزه و فلافلا مغز پخشن. به آرومی و با احتیاط فلافل رو میذارمشون داخل روغن داغ و سرخشون میکنم. همونطوری که قبلا گفتم برای سرخ کردن از حرارت متوسط استفاده کنید چون رو حرارت کم فلافلا کلی روغن جذب میکنن و رو حرارت خیلی بالا هم فلافلا سریع میسوزن و مغز پخت نمیشن. بعد اینکه هر دو طرف فلافلا رو سرخ کردیم میتونیم بذارینشون روی یک دستمال تا روغن اضافیشون گرفته شه. ببینید چه ترد و خوش رنگ شدن فلافلامون. برای ساندویچ فلافل میتونین به دلخواه از ترشی استفاده کنین که من یکم میرزمش داخل این ظرف. یکم کلم سفیدم خورد میکنم. ساندویچ فلافل با خیارم خیلی خوشمزه میشه. من یکم خیارم خورد میکنم. گوجه و خیارشورم که نباشه نمیشه. یکی از خوشمزه ترین ترکیبات برای ساندویچ فلافل ترکیب پیاز و جعفریه. یه پیازو خیلی خوردش میکنم و یکم با دست این خلالا رو از هم باز میکنم. جعفری یا ترکیب گیشنیز و جعفری هم ریز و ساتوری خورد میکنم. خب حالا داخل یه ظرف با هم مخلوطشون میکنم. به به، یه ترکیب فوق‌العاده ساده اما خوشمزه. الان فلافلای ترد و خوشمزه‌مون هم آمادن. امیدوارم شما هم این ساندویچ فلافل خوشمزه رو درستش کنین و از خوردنش لذت ببرین. دوستای عزیزم ممنونم از همراهیتون. لطفا اگه این ویدیو رو دوست داشتین لایکش کنین، کانالمو سابسکرایب کنین و زنگوله رو بزنین تا اگه ویدیو جدیدی گذاشتم با خبر بشین.